سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید شاد و سلامت باشید. ما اومدیم با یه ویدئوی برفی دیگه از شهر تهران. تو این چند روزه برف خیلی خوبی داره توی تهران میاد. امروز هم یک شنبه 15 ژانویه است، ساعت هم حدود 11 صبح. ما الان تو محله زعفرانیه هستیم، یکی از بهترین محله های شمال تهران. الان هم واقعا هوا سرده، حدود -6 درجه سانتیگراده. من زیاد تو این ویدیو توضیح نمیدم تا شما این هوای برفی تهران رو ببینید و لذت ببرید. فقط اینو بدونید که ما خیلی دوستتون داریم.
دوستای عزیزم، امیدواریم که دیدن این ویدیو لذت برده باشین. خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید، خیلی ممنونیم بابت پیام‌های خوبی که به ما میدید. امیدواریم که هر جا که هستید شاد و سلامت باشید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بدین. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون هم باشین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.